این اکا لباسای وای نپوشیدگیه باور که اکا این آوازی نشون میتونه این اکا این چیاق داده است و باید زوری راه میگردم خیلی اکا با همین حوقتی خدا نشون میده اگر برام که اکا مین برام اکا من دویدن نمیتونم هیچ کار نمیتونم التماس اکا خویش میتونم. التجای یک محبوس از مقامات تاجیکستان جمال الدین سعیدی 35 ساله میگوید او را با پای زخمی از یک طبابتگاه نظامی روسیه دوباره به جنگ ضد اوکراین بردند. با ارسال این نوار به آزادی و از سرگذشت خود نقل کرده از مقامات خواست برای برگردانیدنش از میدان جنگ کمک کنند. Наш медпалка, он нас выписал, меня выписал, якобы я здоров, меня вылечили. پزشک پالک نظامی ما نوشته است که گویا من صحتم مرا طبابت کردن ولی من با عصا بغل راه می روم. من راه رفتن نمی توانم. در پایم 20 آهن پاره است. از زانو بالا هم 20 آهن پاره. در مجموع بیش از 40 آهن پاره در تن دارم، اما مرا طبابت نکردند. برای جراحت ها پول نگرفتم. پول 3 ماهه کارم را هم ندادند. Даже за 3 месяца моей зарплаты ничего не пришли, братан. این شهروند تاجیکستان و روسیه دکبر سال 2024 از محبس با وعده آزادی به جنگ رفته در یک پولک نظامی در دنیسک می جنگید و در یک ترکش مجروح شد. جمال الدین سعید در گذشته دندان پزشک کار میکرده است. میگوید برای طبابت مادرش که از سرطان اذیت میکشید به پول ضرورت داشت و به قاچاق مواد مخدر دست زد و 9 سال زندانی شد. دقیق نیست که در کل چه تعداد از تاجیکان مثل جمال الدین سعید در اوکراین می جنگند. ولی چندی پیش طرح زیستن میخواهم اوکراین با نشر یک رویخط نام بیش از 900 زرخرید تاجیک را اعلام کرد. نام مصاحب ما در این رویخط نیست، اما خوشوقت پیروزعلیف یکی از آنهایی است که در رویخط نه فقط از او یاد شده است بلکه طرح زیستن میخواهم در نوار 14 دقیقه‌ای قصه زندگی و به جنگ افتادن او را نشر کرد. Привезли в Воронеж. Из Воронежа я смотрю все в военной форме они. با وارونژ آوردند. دیدم که همه لباس نظامی دارند. پرسیدم که چرا من اینجا آمدم. گفتند که تو قرارداد بسته ای. این پلیگون است. من گفتم کی فرصت یافتم. گفتم من جنگ نمیکنم. آنها گفتند تو در انبار کار میکنی. وقتی آنجا رسیدیم گفتند تو شتورمویک حمله‌ور هستی. Мне на склад нет, говорит, и уже все. مهاجر تاجیک نقل کرده است که بعد حادثه کراکوس در پی یک رید بازداشت شد و باید به وطن خارج می شد، اما به جای این او را به یک کمیساریات حربی و از آنجا به جنگ بردند. ما 15 نفر آمده بودیم. من آنها رو دیگر ندیدم. Вот нас 15 человек привезли, я ни одного их не видел больше. جستجوی رادیو آزادی معلوم کرد که در میان زرخریدان تاجیک تعدادی مهاجران زیادند که مثل خوشوقت برای نقض قاعده های اقامت بازداشت شده با تهدید به جنگ جلب شدند. اما با فرق از زرخریدانی که به گفته خودشون ناآگاهانه و یا از ناعلاجی به جنگ رفته اکنون راه گریز می‌جویند، تاجیکانی هم هستند که با نشر نوار حضور خود را در آن نمایش می‌دهند. صدای اینا پذیرنوش، صدای اینا تاجیک، اینا کماندیری تانک. تحلیلگران پیوستن تاجیکان به جنگ را به کمبیزاتی و مهاجرت افزون به روسیه پیوند می‌دهند. چی تعداد از زادگان تاجیکستان در این جنگ کشته شده است دقیق نیست، اما در فضای مجازی میتوان اعلان و مراجعه‌های زیادی را دید که در آن از مرگ یا ناپدید شدن تاجیکان در جنگ خبر داده شده است. در روی خط طرح زیستن میخواهم شماره تاجیکان کشته شده 196 نفر گفته شده است.